تا حالا فکر کردی چرا بازی میکنیم؟ فکر کردی بازی فقط وقت گذرونیه؟ شاید بازی خیلی مهمتر از چیزیه که حتی فکرشو بکنی. شاید هم ابزاری باشه برای کنترل تو. به نظرم آینده واقعا هم خیلی جذابه هم خیلی ترسناک، چون بازیایی که محوریتشون واقعیت مجازی، واقعیت افزوده یا متاورسه، مخصوصا بازیایی که با هوش مصنوعی و روایت زنده ترکیب شدن، خیلی هیجان انگیزن. حتی به نظرم شاید تو آینده بازی فقط یه تفریح نباشه، یه زندگی موازی باشه. سلام ارادت، من داریام دوباره اومدم راستشو بگم. به داریا فکت خوش اومدی. اولین بازیایی که بشر انجام داد نه دیجیتالی بودن نه حتی کاغذی. دکتر بازی نبوده. ابزار این بازی‌ها سنگ و چوب و استخون حیوانات بودن. دکتر بازی نبوده. حالا اصلا بازی یعنی چی؟ بازی فعالیتیه که برای لذت بردن از اوقات فراغت یا چالش انجام میشه که هر کدوم از بازی هم قوانین خاص خودشو داره. فلاسفه‌ای مثل لودویگ ویتگنشتاین و یوهان هویزینگا درباره بازی نظریه‌های جالبی نوشتن. مثلا هویزینگا تو کتاب هومولودنس یا انسان بازیگر میگه بازی یکی از ارکان اصلی تمدنه، نه فقط تفریح. جالبتر از همه اینه که نخستین بازی‌های تاریخ از تمدن‌های باستانی شروع شده. مثلا مصر حدود 3500 سال پیش یه بازی به اسم سنت رو ابداع کرد که بازیش با مهره و تخته بوده. بازی سنت یه چیزی تو مایه‌های شطرنج بود و بار مذهبی داشت. یا مثلا هند حدود 400 سال قبل از میلاد یه بازی به اسم بازی چاتورانگا ابداع کرد که بعدا به همون شطرنج امروزی تبدیل شد. یا تمدن بین النهرین که بازی مثل رویال گیماویر رو با تاس و مهره ساخت. چین هم که از این ماجرا مستثنا نیست، بیشتر از 2500 سال پیش یه بازی به اسم گو رو ابداع کرد که هنوزم بازی میکنن. این بازی‌ها فقط سرگرمی نبودن و یه نوع تمرین هم حساب میشدن، مثل تمرین نظم و تمرکز و آمادگی ذهن و حتی جنگ. از قرون وسطا تا قرن 18 بازی‌های کارتی و بازی‌هایی که تاس داشتن و بازی شطرنج خیلی باب شد. شطرنج که این شیپیش تو کل اروپا پخش شد و به نماد هوش و قدرت سیاسی تبدیل شد. بازی‌های کارتی هم که تو چین اختراع شدن و به اروپا صادر شدن مثل تاروت، و در آخر بازی‌هایی که تاس داشتن و موجب شرط بندی می‌شدن شکل گرفتن که تو بعضی مذاهب ممنوع شدن. قرن 19 بازی‌ها دیگه از اون حالت یک نواخت گذشته خارج شدن و تغییر کردن که از این دوره میشه به عنوان دوره تولد بازی‌های تخته‌ای مدرن یاد کرد. مثل بازی ریکس. خیلی اصولی ریسک ببین بچه غیر دیگه وقت پاد رسید به زندانی جایی ریسک نکنی خواست از خود بیدی بازی ریسک یه بازی استراتژی نظامی بود، یا بازی کلو که موضوعش حد زدن معمای قتل بود، یا بازی مونوپولی که اوایل قرن 20 اومد و شبیه سازی سرمایه‌داری بود. بازی‌ها دیگه ابزار سرگرمی، آموزش و حتی سیاست بودن، اما موقعی که برق اومد همه چی عوض شد. قرن 20 که تولد بازی‌های دیجیتالی بود، جشن بزرگی تو دنیای بازی‌ها ایجاد کرد. مثلا تو دهه 1940 تا 1960 اولین برنامه‌های شطرنج روی کامپیوترهای بزرگ راه اندازی شد. تو سال 1958 هم اولین بازی تصویری تاریخ به اسم تنیس فورتو توسط ویلیام هیگینباتم ساخته شد. تو دهه 1970 دستگاه بازی عمومی که به اسم آرکید ماشینز شناخته میشن توسط شرکت آتاری به هتل‌ها و مراکز خرید و مراکز تفریحی و شهر بازی‌ها و رستوران‌ها عرضه شد. این دستاورد شرکت آتاری باعث ایجاد یه انقلاب بزرگ تو زمینه بازی‌ها شد. اما قبل از اینکه بگم چه انقلابی تو دنیای بازی‌ها رخ داد، اگه تا اینجای ویدیو حال کردی لطفاً لایک و سابسکرایب و شیر رو فراموش نکن که حمایتت باعث دلگرمی منه. دمت گرم. بعد از موفقیت شرکت آتاری بابت استقبال مردم از بازی آرکید، مرحله بعدی تکامل بازی‌ها و ورودش به خونه‌ها بود که در نتیجه به تولد کنسول خونگی آتاری ختم شد و انقلاب بزرگی در صنعت بازی‌ها رقم خورد. طی 2 دهه بعد کنسول‌های نینتندو و سگا هم رونمایی شدن. اینم بگم که آتاری مال امریکا و نینتندو و سگا مال ژاپنه. بازی‌های سوپر ماریو و سونیک که الان خیلی راحت با گوشیت بازی می‌کنی، بازی‌های پرطرفداری بودن که با این کنسول‌ها معرفی و شناخته شدن. جالبه بدونی چین هم واسه این که از گردونه رقابت عقب نمونه از نینتندو سوسکی کپی کرد و محصولی به اسم میکرو رو به بازار معرفی کرد.
قرن 21 که اصلا کنسولای بازی و خود بازی‌ها دست به دست هم دادن و دنیا رو تیکه پاره کردن. این قرن تولد پلی استیشن و ایکس باکس و پی سی گیمینگ بود و گرافیکشون حرف اولو میزد. تو دهه اخیر این بازی‌ها با پیشرفت تکنولوژی بزرگترین جهش حال حاضر دنیا رو رقم زدن که یکیش بازی‌های آنلاینه. امروزه بازی فقط یه تفریح نیست و به یه رسانه تبدیل شده. بازی‌ها ابزاری برای یادگیری، آموزش، درمان، ارتباط و حتی سیاست به حساب میان. تو خیلی جاها واسه آموزش از بازی استفاده میکنن که بیشتر برای سنین کمتر رایجه، مثل آموزش موسیقی به کودک که بهترین متدهای آموزشی با بازی همراهن. تو روان درمانی هم از گیم برای درمان اضطراب استفاده میشه. حتی ارتش و مراکز پزشکی از شبیه سازی بازیگونه برای تمرین استفاده میکنن. با این حال خود من به شخصه واسه کنترل استرس و اضطرابم بازی میکنم. تو چطور؟ بازی کردن رو با هدف خاصی دنبال میکنی؟ حتما تو کامنت ها بهم بگو. به نظرم آینده واقعا هم خیلی جذابه هم خیلی ترسناک، چون بازیایی که محوریتشون واقعیت مجازی، واقعیت افزوده یا متاورسه، مخصوصا بازیایی که با هوش مصنوعی و روایت زنده ترکیب شدن، خیلی هیجان انگیزن. حتی به نظرم شاید تو آینده بازی فقط یه تفریح نباشه، یه زندگی موازی باشه. در کل بازی آینه زندگی ما شده، جایی که میتونیم تصمیم بگیریم، شکست بخوریم و دوباره تلاش کنیم. از ماجرای پیدایش بازی‌ها که بگذریم، به نظرم لازمه یه سری هم به فلسفه بازی‌های نوستالژی بچگیامون بزنیم. مثلا تا حالا فکر کردی فلسفه بازی‌های سنگ کاغذ قیچی و گلیاپوت چیه؟ تو ویدیوهای بعدی قشنگ واسط تعریف کردم. پس دنبالم بیا. اینجا راستشو بهت میگم.